دوباره فصل گرما شد، بهار شد و آبل مرغون، سرخک و این مدل بصورات پوستی که همراه خارش و گرفتاری‌های پوستی هم هست شایع شد. آقا جان، یه چند تا نکته واضح و شفاف تو این ویدیو میخوام برات بگم از اینکه چه اتفاقی میفته اینجوری میشه و بعد چیکار کنیم رفع بشه یا حداقل پیشگیریش چیه. اینا نکات ساده خونگیشه. ببین، وقتی که توی سنهای پایین که ماهیتاً یک گرمای مزاجی پایه‌ای دارن، اضافه میشه اون گرمای مزاجی پایه به گرمای فصل بهار یا حتی تابستون و به اضافه خوردنی ها و خوراکی هایی که حرارت و گرما رو افزایش میده. خیلی از پدر مادرها فکر میکنن صرفاً باید فلفل و ادویه و زردچوبه به بچه ها ندن که گرماشون افزایش پیدا نکنه. نه، خیلی از همین چیپس و پفک هایی که داده میشه اینا توش پر ادویه است برای اینکه گول بزنه به قول معروف ذائقه رو. لذا اون ادویه ها هم افزایش حرارت ایجاد میکنه دیگه، گرما رو بالا میبره. یا حتی خیلی اوقات شیر، خود شیر در موردش مفصلا قبلا صحبت کردیم دیگه. خود شیر، مخصوصا شیر بعضی از گاوهایی که چربی بیشتری دارن مثل گاو جرسی، این چربی بیشترش خب حرارت رو تو بدن بچه بالا میبره. فصل گرم، بچه گرم، خوراکی هایی هم که داره استفاده میکنه گرم. این حجم از گرمی دیگه بماند از اون پدر مادرایی که فکر میکنن با دادن اردشیره به بچه‌هاشون تو تابستون و بهار یعنی دارن به اینا لطف کنن و قوت میدن. اینا هم که دیگه کلا از مرحله فاصله دارن کیلومتری. اینا گرما رو زیاد میکنه تو بدن بچه. خب بدن برای اینکه این گرما رو تخلیه بکنه تلنگر میزنه، میگه آقا اینو لطفاً حجامتش کنید. اگه اهل حجامت و حجامت اصلا میفهمه چیه، باید اینو حجامتش بکنی که یه تعادلی تو بدن به وجود بیاد. یا نه اقلکن بذار این بچه تخلیه کنه حرارت زیادش رو. بچه های الان چون تو آپارتمانن، چون امکانات تفریحی گذشته رو ندارن، یعنی برن تو محیط باز بدون و تخلیه های مفصل داشته باشن، یا به راحتی مثلا توی رودخونه و این محیط های این مدلی در دسترسشون نیست. اگرم یه جایی میرن مثل استخری که کلی خودش کلور و ماجراهای پوستی میتونه ایجاد بکنه، این تخلیه ها رو که ندارن، اون ورودی های حجم گرما هم دارن. لذا کاملا بدنشون مستعد بیماری های طیف گرم میشه. عرض کردم بیشتر تو بچه ها این اتفاق میفته. خب حالا چی کار باید بکنیم؟ میگم ببین، اصلا ما تو آداب سبک زندگیمون داریم که وقتی میخوای به فصل بهار برسی یا حتی رسیدی چه چیزهایی رو بخوری، چه چیزهایی رو نخوری. مسلمه که وقتی یه ماه این بچه هر روز آجیل تو خونه هست یا تو مهمونی ها میره آجیل میخوره، گرماش زیاد میشه. وقتی دیگه مادر برای تو همه غذاها میاد از ادویه های سنگین و زیاد و متنوع استفاده میکنه، یا فکر میکنه که مثلا کنجد خوبه، سیاه دونه خوبه، میریزه تو غذاها و سوپ و آش‌های این بچه‌ها. خب یا حالا اون چند تا مثالی که از تنقلات زدم، اینا همه افزایش حرارت ایجاد میکنه. حرارت زیاد خروجیش میشود چی؟ میشه این به هم ریختگی ها. بعد بدن تازه به خاطر لطفی که بهش میکنه، یعنی به این بچه میخواد بکنه، میاد این حرارت زیاد رو به وسیله پوست میخواد بریزه بیرون. گفتیم دیگه منطق ما بر اساس طبیعتمون اینه که وقتی یه چیزی اضافه باشه تو بدن، یه خون فاصلی تو بدن اضافه باشه، بدن میخواد بریزتش بیرون. منتها ماها چون نمیدونیم ماجرا چه قراره، بعدمون میاد و هی شروع میکنیم راههایی که نذاریم این بریزه بیرون، هی میخوایم سریع خفش بکنیم. لذا وقتی بدن میخواد بریزه بیرون، چون اگر این رو نریزه بیرون، این حرارت زیاد اطراف قلب بچه باشه، بچه کاملا یهو مرگ‌های ناگهانی میتونه براش اتفاق بیفته. یهو بچه از دنیا میره به خاطر مثلا حملات سنگین قلبی، یا یهو میزنه مغزش رو تحت فشار اون گرمای زیاد، بچه تشنج میکنه، یا مشکلات تنفسی دیگه مادام العمر براش به وجود میاره، یا مشکلات کلیوی مادام العمر. پس اصلا لطف خداست و حکمت این طراحی الهیه که داره کمک میکنه این حرارت زیاد از بدن تخلیه بشه. ما باید چی کار کنیم تو مواجهش؟ اگه میخوای پیشگیری کنی، نذار حرارت زیاد بشه به وسیله خوراکی های متعادل کننده، مثل همین الان تو همین فصل بهار خوراکی هاییه که یه مقدار تعادل رو ایجاد میکنه، مثلا مثل سبزی کاسنی، مثل آلوها،
همین گوجه سبزه، همینایی که الان هست که میشه باهاش یه مقداری تعادل رو از لحاظ حرارت برقرار کرد، اینا بیاد تو سبد غذایی بچه‌ها. یا سکنجبین ها، سکنجبین عنابی، سکنجبین زرشکی، اینا کمک میکنه به اینکه اون حالت تعادل تو بدن ایجاد بشه و نذاره این اتفاق بیفته. یا اگرم این اتفاق افتاد، زور بدن انقدر قوی شده که به سرعت رفع و رجوعش میکنه و جمعش میکنه، نمیذاره خیلی کشدار بشه. پس این پیشگیریشه که چیزها، خوراکی ها مثلا تو همه غذا سعی کنید آلو باشه، تو روزانه مثلا کاسنی یا عرق کاسنی استفاده بشه، یا سکنجبین کاسنی یا سکنجبین عنابی استفاده بشه، عناب دم دست بچه‌ها باشه. این خوراکی های لطیف این مدلی دم دست بچه‌ها باشه، کمکشون بکنه که به یه تعادلی برسن. حالا اگر مبتلا شد چه کنیم برای رفع و اصلاحش؟ اولا یادتون باشه منطق ما برای رفع این حالت تخلیه بود. خود بدنم بر اساس همین طبیعتشه که داره اینجوری میریزه بیرون. پس کاری که باعث حبس بشه ممنوع. چیزهایی که خوراکی ها، یا حالا اینجوری بگیم داروهایی که کورتونی باشن و نمیدونم ساکت کننده آلارم های بدن باشن، مثل انواع اقسام مسکن هایی که زده میشه، اینا ممنوعه. چون میتونه این ماجرا رو کشدارتر بکنه. چون هی بدن میخواد عفونت ها و فضولات رو بریزه بیرون، شما میگی نه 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 نگهدار، و این کشمکش عوض اینکه 2 روز 5 روز یه هفته تخلیه بشه، یعنی 1 ماه بچه درگیر این گرفتاری های به حال طبیعی بدنه. به خاطر مواجهه غلط با یه رفتار طبیعی بدن، یک خانواده درگیر مریضی طولانی مدت بچه میشن. خب پس باید چه کنیم؟ همون خوراکی هایی که برای پیشگیری بود همینا بیاد تو سبد غذاییش. دیگه خوراکی های گرم استفاده نکنه، همون ادویه هایی که توی این تنقلات استفاده میشه، همون شیرهای خیلی چرب، همون یا حتی یه مدتی فعلا لبنیات. عرض شود خدمت شما که ادویجات زیاد، اینا رو تا یه جایی کات بکنید. هر آنچه که گرما رو زیاد میکنه به حداقل ممکن برسه، و اونهایی که تعادل رو برقرار میکنه، نمیگم سردش کنی حالا هر روز ماست و خیار بهش بدین، نه، اونهایی که تعادل رو برقرار میکنه، عرض کردم مثل عرض کنم که عناب، مثل آلو، اینا بیاد تو سبد غذایی. و بعدم ترجیحاً حجم غذا رو کاهش بدید، کیفیت غذا رو ببرید به سمت متعادل شدن. یعنی مثلا سوپ های رقیقی که به جای رب گوجه رب انار توش آلوه، توش برگ چغندره، اینایی که تصفیه کنندگی خون رو دارن، اینا بیاد تو غذای بچه‌ها. یا آب گوشت هایی باشه که به جای رب گوجه مثلا عرض کردم رب هایی باشه که خودش خاصیت رقیق کنندگی داشته باشه، لطیف کنندگی داشته باشه، پاکسازی کنندگی داشته باشه. همین مثل رب انار و رب، حتی مثلا رب به و رب نارنج و اینها میتونه کمک بکنه. افضلشون رب اناره. اینا بیاد تو خوراکی هاشون، به جای غذاهای پلو چلو و گوشت و فلان و عین همیشه نباشه، یه بازه یه ذره غذاها سوپکی و آشکی بشه با این رویکرد پاکسازی کنندگی و تصفیه کنندگی. بعد حالا احتمالاً بچه‌ها دچار خارش‌های پوستی ان. این خارش‌های پوستی رو میتونین مثلا بیاید از حنا استفاده بکنید. مالیدن حنا روی اون مواضع کمک میکنه یه مقدار حجم عرض کنم خدمت شما که خارش کاهش پیدا بکنه. یا یه چیزی که میتونه کمک بکنه اینه که ماست و حنا یا ماست و سدر، مثل ماست و نعنا درست بکنید، بمال روی اون مواضعی که خارش داره یا این بصورات پوستی ریخته بیرون، خنکش میکنه، تعدیلش میکنه، درد و اون خارش و اینها رو میندازه و کمک میکنه به اینکه راحت‌تر سپری بشه این دوران. اینم بگم که همین جناب آبل مرغوم باید روی کرده ما نسبت بهش این باشه که کمک بکنیم به همون فضای تخلیه. اگر هم کاری انجام میدیم توی حد تعادل، همین مثلا موضعی میخوایم یه کاری انجام میدیم یه ذره خنک بشه بدن، خیلی نرید تو فضای خفه کردن بیرون ریزی های بدن. پس مالیدن همون ماست و صدر یا ماست و حنا خنکش میکنه و تعدیلش میکنه. اونم غذاش بود که گفتم رقیق و لطیف باشه. حالا اینجا از راهکار تخلیه خون زیاد یا خون فاسد مثل حجامت هم میتونید کمک بگیرید، به شرط اینکه سکنجبین خورده باشه. تو این مثلا یه بازه چند روزه
عرض کنم خدمت شما که مثلا برگه چغندر، کاسنی، عناب، اینایی که یا انار و محصولاتش رو به انار و لواشک انار و اینا استفاده کرده باشه که بتونه ببره به سمت اینکه بهتر با کیفیت بیشتری اون عفونت‌ها و فضولات تخلیه بشه. اینا راهکارهای ساده تقریبا خانگی، خیلی هم استرس و نگرانی و وای حول و ولای اطرافیان بچه رو تضعیف نکنه. به همین سادگی میتونید از پسش بر بیاید و یه بازه خیلی مشخصی رو طی میکنه و به سلامت انشالله از این فرایند عبور میکنه. چنل من سابسکرایب یادتون نره که بکنید. متشکرم. نظراتتون رو حتما تو کامنت ها بهم بگید.